اشتباه نکنید، این ویدیوی آشپزی نیست. میخوام بهتون آموزش بدم چطوری با وایتکس یا سفید کننده روی لباستون نقاشی کنید. برای نقاشی با سفید کننده به این ابزار احتیاج داریم. به لباس یا هر پارچه‌ای که رنگش تیره باشه، البته بهتر پارچه‌تون کلوف باشه و تراکمش بالا باشه. من پیشبند آشپزخونه رو انتخاب کردم. نیاز داریم به طرح دلخواه که بهتر ابعادش بزرگ باشه، خیلی کوچیک نباشه. البته میتونید خودتون مستقیم روی پارچه‌تون طرحو بکشید. برای کپی کردن طرح نیاز داریم به کربن سفید، خودکار برای کپی کردن طرح، وایتکس یا هر سفید کننده‌ای که رنگ لباس رو بتونه ببره. من از برند داماسوس دارم استفاده میکنم. شما از هر برندی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. یه ظرفی که بتونید یه مقدار از سفید کننده رو توش بریزید. قلمو به هر سایزی که مورد نیازتونه. سعی کنید از طرحتون یه شماره نازکتر انتخاب کنید. بریم که طرحو کپی کنیم. اول کربن و جایی که طرحمو میخوام کپی کنم قرار میدم. با کمک چسب کاغذی ثابتش میکنم. بعد طرحمو روش قرار میدم و با چسب میچسبونم. حالا شروع میکنم به کپی کردن طرحم. نیاز نیست تمام طرح رو با تمام جزئیات کپی کنید. میتونید فقط خطوط اصلی طرحتون رو کپی کنید. وقتی که کپی کردنم تموم شد، کربن و طرح رو جدا میکنم. بعد یه مقدار از سفید کننده رو توی ظرف میریزم. شروع میکنم به پررنگ کردن خطوط طرحم. فقط مواظب باشید دستتون آغشته به مواد نشه، چون جاهای دیگه پارچه‌تون رو لک میکنه. خیلی آروم و با دقت خطوط رو پررنگ میکنم. چند تا نکته مهم در مورد این تکنیک میخوام بهتون بگم. قبل از هر چیزی اگه دستتون به مواد آغشته نمیشه، مهم نیست حتما دستکش بپوشید، ولی ماسک رو حتما باید بزنید. مورد اول این که ظرف موادتون رو نزدیک کارتون قرار بدید تا هنگام آوردن مواد جاهای دیگه نریزه و پارچه‌تون لک نشه. مورد دومی که اصلا از آب استفاده نکنید. وقتی آب قاطی سفید کننده میشه، قدرتش کم میشه، به خوبی رنگو از روی پارچه‌تون نمیبره. هم خیلی رقیق میشه و کنترلش روی پارچه سخت میشه و پخش میشه. مورد بعدی این که شما هم میتونید از سفید کننده های خیلی رقیق استفاده کنید مثل وایتکس، هم مثل من از سفید کننده هایی که یکم غلیظ‌تر استفاده کنید. به نظر من سفید کننده هایی که غلیظ‌تره قابلیت کنترل کردن بیشتری داره، برای همین پخش نمیشه. باعث میشه که ما خطوط ظریف‌تری رو ایجاد کنیم و جزئیات طرحمون رو بکشیم. ولی چیز بدی که داره به خاطر غلیظ بودنش یکم حالت کشسانی داره. باید مراقب باشیم روی طرحمون نریزه و با دقت بیشتری ازش استفاده کنیم. ولی به هر حال از هر دو مورد میتونیم استفاده کنیم. مورد بعدی این که همه این مواد برای اینکه سفید بشه به چند دقیقه زمان احتیاج دارن. پس به جای اینکه چند بار روی خطوط رو بکشید، یه چند دقیقه صبر کنید که سفید بشن. اگر نیاز بود دوباره روی خطوط رو بکشید. مورد مهم بعدی اینه که سفید کننده ها باعث لطمه زدن به بافت پارچه میشه و اون قسمت رو آسیب پذیرتر میکنه. پس سعی کنید از سفید کننده هایی استفاده کنید که خیلی قوی نباشه، در حدی باشه که فقط رنگ اون قسمت رو از بین ببر و پاره نشه اون قسمت. البته این موضوع به جنس پارچه هم بستگی داره. سعی کنید پارچه های خیلی نازک و تراکم پایین استفاده نکنید. به دو دلیل. یکی این که خب آسیب پذیری پارچه بالا میره و امکان داره پاره بشه. نقاشی روی این پارچه ها با هر ابزاری، چه رنگ باشه چه سفید کننده باشه، خیلی سخته، چون هم تراکمش پایینه هم تار و پودش کمه. واسه همین رنگ روش پخش میشه، یا کارتون خیلی تمیز نمیشه یا خراب میشه.
و مورد آخر در مورد انتخاب قلموه. همونطور که بهتون گفتم شماره قلمو رو 1 درجه از شماره طرحتون نازکتر انتخاب کنید، چون وقتی سفید کننده رو روی پارچه قرار میدید چند میل اطراف خودش هم سفید میکنه و خطوطتون کلفتر میشه. پس بهتره که قلمویی که انتخاب میکنید نازکتر باشه تا وقتی اطرافش سفید میشه به خطوط طرح اصلیتون نزدیک بشه. خب طرح من تموم شد. اجازه میدم کامل خوش بشه، بعد از میزم جدا میکنم. وقتی که کاملا خوش شد تو لگن آب سرد قرار میدم، بدون اینکه چنگ بزنم آب کشی میکنم. وقتی که دوباره کاملا خوش شد با اتوی درجه پایین اتو میکنم که کارم صاف بشه. دقت کنید درجه آب و اتو نباید بالا باشه. اینم از نتیجه کار من. اینکه رنگ طرحتون سفید، نارنجی، زرد یا هر رنگ دیگه‌ای بشه بستگی به درجه سفید کنندگی موادتون داره و رنگ پارچه و لباستون. مثلا در اکثر موارد وقتی پارچه‌تون یا لباستون مشکیه نتیجه طرحتون یه نارنجی روشن میشه، یا در بعضی از موارد زرد و سفید و رنگای دیگه. لزوما رنگ سفید رو بهتون نمیده. تکنیک نقاشی با سفید کننده میتونه خیلی جذاب و متنوع باشه. شما با خلاقیتتون میتونید کلی طرح و پترن های متفاوتی رو روی پارچه و لباساتون ایجاد کنید. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. ممنون میشم لایک کنید، کامنت بذارید و اگه دوست داشتید پیج منو سابسکرایب کنید.